دوتا رو که من دیدم، بعد هنوز اینا رو تو ذهن خودم داشتم تجزیه و تحلیل میکردم، هنوز اینا رو داشتم به قول معروف با اون افکاری که قبل از این قضیه داشتم اینا رو داشتم با هم دیگر جفت و جور میکردم. دیدم پیامکاشو کیه؟ زیرش نوشته من خانم همین آقایی هستم که شما در خانه اون هستید. بعد من از خانه آمدم بیرون، گفتم یا الله شکر تو که اینطور چیزایی رو به ما نداد، من اصلا نمیتونم درک کنم اینا چی میگن. برو تبلیغی رو ببین تو مسجد نشسته، بهش میگم فقط آقا همون اذکار اوراد شب تو بخون بخواب. میبینی هنوز قل هو الله رو تموم نکرده، به قل اعوذ برب الفلق ماشاءالله رفت. یکی هست اسباب خواب، یکی از خواب. اینا دلیل بر این نیست که قلبی آرام داشته باش، قلبی آرام داشته باش. من زمانی که تازه فارغ شده بودم تو این منطقه ما، نه تو این شاید استان ما هم نه، یه جایی گذر ما افتاد به یک خانه‌ای که واقعا وقتی درونش میرفت آدم حیران میشد که این قصر قارونه، این همه تجملا، این همه خرجای اضافی، این همه زیبا. این ساختمان رو درست کرده بود که انسان مات و مبهوت میشه. یعنی واقعا اگر یک زمانی به قارون میگفتن یا لیت لنا مثل هذا، اونجا باید آدم میگفت که این چه خانه ایه. احساس اولیه آدم از وارد شدن به این خانه این بود که تو این خانه دیگه غم و درد معنا نداره. این همه ریخته اسباب امکانات، این همه مجلل و زیبا. باور بکنید تا من به خانه رسیدم، هنوز چایی اولو خوردم یا نخوردم، پدر به من گفت که 1 دقیقه شما رو کار داشتم تو صحن حیات، اگر بیایید. بفرمایید. رفتم. که شما رو به خدا، شما رو به اون خدایی که میپرستید، این بچه من زندگی رو برای من جهنم کرده. هر روز از من یه مدل ماشین جدید میخواد و باز این مدل ماشین های جدید رو حیف و میل میکنه. دشمنم شده، حتی منو کتک زده، با من برخورد بسیار زشتی داره. حتی روم نمیشه تو جامعه بگم بچه منه. یه بنده خدایی بود میگه بچه‌شو خیلی با بچه‌ش رابطش بد بود، همیشه اینا با هم دلاویز و سر جنگ با هم داشتن پدر و پسر. اما همین بچه ای داشت، یعنی نوه بابا، که این نوه رو بابا خیلی باش محبت میکرد، باش بازی میکرد، چیزای مختلف براش میخرید، باش کلی وقت میگذارون باش. یکی آمد گفت من نمیدونم چه داستانی تو این خونه شما، تو با بچت این همه مشکل داری که او به خونه تو تشنه، تو به خونه او تشنه، با این بچه رو اینقدر محبت میکنی؟ گفت نه بابا تو نفهمیدی داستان چیه. داستان اینه که این نه نوه من، نگاه من به اینه که این دشمن منه و من امیدم اینه که این نوه بزرگ بشه، به این سن برسه و بیاد همه تقاص اون بلاهایی که سر من در آورده این سر باباش در بیاره. آدم دشمنش رو دوست داره و طلا میریزه به پای دشمنش. من این نوه رو به خاطر این دوست دارم که این دشمن منه، بزرگش میکنم تا بتونه اینو سر جاش بشونه. من که نمیتونم. یه دلسیر آمد پیش من شکایت کرد از بچهش. گفتم چشم. بازم احتیاط میکرد آرام بگی فلان بگی. رفتم خونه نشستم. بعد چند ساعتی گذشت، بابا رفت جای کار داشت، پسر آمد پیش. از بابا شکایت کردن. این بابا ما قصر جوان رو درک نمیکنه، میلیاردها ثروت داره، ما رو مثل گداها پرورش میده. این بابا
کاش من اینو نمی داشتم. به خدا اگر همین امروز بمیره میدونی چند میلیارد نصیبم میشه و من به خدا منتظرم که این بمیره تا من بتونم زندگی درستی داشته باشم. گفت والله العظیم قسم این دوتا رو که من دیدم بعد هنوز اینا رو تو ذهن خودم داشتم تجزیه و تحلیل میکردم، هنوز اینا رو داشتم به قول معروف با اون افکاری که قبل از این قضیه داشتم اینا رو داشتم با هم دیگر جفت و جور میکردم. دیدم پیامکاشو کیه؟ زیرش نوشته من خانم همین آقایی هستم که شما در خانه اون هستید، شماره شما رو از یه جایی گیر آوردم. حالا این داره هم از بچهش میناله هم از شوهرش. بعد من از خانه آمدم بیرون گفتم یا الله شکر تو که اینطور چیزایی رو به ما نداد، من اصلا نمیتونم درک کنم اینا چی میگن. و فهمیدم که والله تو این خانه مبل هست اما کسی از نشستن به این مبل ها نمیتونه لذت ببره. تو این خانه انواع و اقسام اسباب شادی هست اما چیزی به نام شادی وجود نداره. چرا؟ چون یکی هست اسباب، یکی هست مسبب الاسباب، یکی هست اسباب خواب، یکی از خواب. اگر شما رو داخل یه اتاق خوابی ببرن که یه تخت خواب ویبرو موزیکال بسیار زیبا و قشنگ پهن باشه اونجا، بگن چند میلیون براش پول دادیم، تختی آنچنانی از چوب فلان، رنگش فلان، نورش فلان، پردش فلان، امکاناتش فلان، چون همه این چیزا تو این اتاق وجود داره لزوما خواب راحت تو این اتاق وجود داره؟ برو تبلیغی رو ببین تو مسجد نشسته بهش میگم فقط آقا همون اذکار اوراد شب تو بخون بخواب، میبینی هنوز قل هو الله رو تموم نکرده به قل اعوذ برب الفلق ماشاءالله رفت خواب از این پهلو تا صبح به اون پهلو هم نمیندازه. صبح بلند میشه میگه این بغلم کلی درد میکنه کوفته شده. یعنی چی؟ یعنی از خدا توقع داره و نقلبهم ذات الیمین و ذات الشمال. خدا ما اون در راه تو بودیم چرا مثلا اصحاب کف ما رو این پهلو نکردیم؟ این خواب ناز، این خواب راحت، این خواب قشنگی که این تبلیغی با یه پتو تو این مسجدی که هیچی از اسباب شادی نیست داره، مدیون چیه؟ بگید مدیون دلیه که به مسبب الاسباب داده، مدیون راحت و خوشی که از ذات الله تعالی به روحش میرسه. اگر اهل دنیا چیزهایی داشتن برای آسایش جسمشون، اما اهل الله دوستان خدا کسانی که قربی به الله داشتن همیشه ناز میکردن بر این که روحی دارن پر آرامش. و در طول تاریخ اینایی که صاحب اسباب و امکانات برای آسایششون بودن گدای در عرفایی بودند که آرامش روح از مسبب الاسباب داشتن. دل به الله بده، دل رو با رب الاسباب مرتبط بکن، از اسباب هم استفاده بکن. ما نمیگیم تو اون خونه قشنگ رو نزن، اگر داری بزن، اگر دخل و خرج تو اجازه میده، توان مالی داری، میخوای چیز قشنگم وارد خونت بکنی بکن. اما اگه توان مالی نداری، آوردن اون چیز به زور تو خانه برای تو اسرافه. اسراف یعنی از حد گذشتن، یعنی دخلت به خرجت نخونه، یعنی تو درآمدت اندکه ولی مثل ثروتمندا میخوای زندگی کنی. این برای تو اسرافه. برای اون کسی که پول و سرمایه‌شو داره اسراف نیست، چون داره.